پهلوی راجع به بخشش جنایتکاران و سران نیروهای سرکوب چی میشنویم ازش و چه خطراتی برای آینده ایران داره. در این برنامه ولتاژ به این موضوعات اشاره خواهم کرد و برای همه اون کسانی که علاقمندند توضیح خواهم داد که آینده‌ای که رضا پهلوی به ما قول میده چه آینده است. چنانچه کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. برنامه‌ای رو که دوست دارید فکر میکنید محتواش برای ایجاد یک گفتمان متفاوت مهمه که شنیده بشه، مهمه که این بحث‌ها رو با اطرافیانمون انجام بدیم. برای دوستان و گروه‌هایی که عضوش هستید بفرستید. قدردان این همراهی و همیاریتون هستم. مرسی از شما که این برنامه رو دنبال میکنین، به دوستانتون معرفی میکنین و برای من کامنت میذارین که برام بسیار مهم و با ارزشه. من میخوام اینجا در مورد عدالت انتقالی که قبلا ایشون خیلی هم از ادعا میکرد که بهش علاقه داره، یه جوری هم جست میگرفت که انگار میشناسه این موضوعاتو و در مصاحبه‌ای که من و تو باهاش کرد، مجری بی سوادتر من و تو ازش میپرسه این عدالت انتقالی رو برای ما تعریف کنید و اون نمیتونه تعریف کنه. ما میفهمیم که درکش از عدالت انتقالی اساساً یک درک مبهمی است و چیزهایی شنیده یا احیانا در توییتر و جای دیگه راجع به آفریقای جنوبی خونده و خیلی فکر میکنه که مدل موفقی است. مدل آفریقای جنوبی دوستان عزیز در مورد عدالت انتقالی در وهله اول این بودش که تمام کسایی که در جنایت و کشتار نقش داشتن باید می آمدن در مقابل رسانه های محلی و سراسری حرف می زدن، در مورد جنایات روشنگری می کردن، حقیقت رو می گفتن، به سوالات پاسخ می دادن، در مقابل کمیته حقیقت یاب می ایستادند و حرفهایی که ناروشن بود در رابطه با جنایات و تاریخش چه گذشته بر سر قربانیان حرف می زدن و تقاضای بخشش می کردن. با وجود این روند خب طبیعتا اینها بخشیده می شدن، عفو داده بهشون می شد، مگر کسانی که به شدت در جنایات سهیم بودن و غیر قابل گذشت بود که به زندان محکوم می شدن. اما در وجه عمومی بسیاری از کسانی که در جنایات شریک بودن، در واقع دولت نجات پرست آفریقای جنوبی هم نقش هایی داشتن، اینها بخشیده شدن. اما امروز بعد از سالها وقتی که هنوز نه نجات پرستی در اونجا تونسته مهار بشه و نه قربانیان راضی هستن از این روند، بسیاری از خانواده های قربانیان آغاز کردن به شکایت کیفری از عاملین و آمرین این جنایتی که در حقشون رفته در اون سالها. پس میبینید که دادخواهی امری است که زمان او رو متوقف نمیکنه. دادخواهی امری است که همیشه و در همه حال میتونن بازمانده ها بهش دست بندازن برای اینکه بتونن این چرخه خشونت رو متوقف کنن، از حقیقت آنچه بر عزیزانشون رفته آگاه بشن و مجرمان رو مجازات بکنن تا درسی بشه برای جامعه که ساده نیست که بری توی دستگاه قدرت، بری در یک دستگاه جهنمی شکنجه کنی، بزنی، بکشی و بعد بتونی بیای بگی من از امروز از این دستگاه جدا شدم و هیچ مسئولیت و پاسخگویی در کار نباشه. آنچه که رضا پهلوی میگه وقتی میگه، اجازه بدین از نقل قول خودش رو براتون بخونم. میگه من برای شما، میگه خطاب به نیروهای نظامی، امنیتی و پلیس، دقیقاً سه نهادی که در جمهوری اسلامی وظیفه سرکوب و خفه کردن معترضین، جنبش های اجتماعی، کشتار این دهه‌ها، ایشون خب از قبل از انقلاب اسلامی در خارج از ایران بوده، یک بار تو خیابون ها دستگیر نشده. چرا بشه پسر شاه در خیابون‌های ایران بگرده در زمان جمهوری اسلامی؟ حتما کسی رو هم نداشتن از خانواده بزرگشون که بفهمن زنا بهشون چه گذشته در تمام این سالها. برای همین اساساً آن خشمی که مادر یک فردی که قربانی شده در آبان 98 یا مادر کسی که در جریان خیزش ژینا مهسا امینی در چند سال گذشته آسیب دیده یا فرزندش رو از دست داده یا کسی که چشمش آسیب دیده، زندان رفته، شکنجه شده و همه اینها، این
آقای رضا پهلوی بهشون پیام میده و پیامش اینه که میگه برای شما که در خدمت مردم هستید، برای آینده شما که در یک ایران دموکراتیک شما آینده خواهید داشت، امنیت برای شما هست به شرط اینکه شما امروز به ما بپیوندید. میگه من این افسران را میشناسم. این هنوز واقعا توی 47 سال پیشه بابا جون، اونا بازنشست شدن، یه سریشون هم که رفتن با جمهوری اسلامی همکاری کردن، یه سریشون هم عادی مردن، اصلا پیر شده. اینا افسرهای زمان شاه بابای تو نیستن که به شما وفادار بودن، که اگر هم باشند در جنایات این 46 سال سهیم بودن. اساسا جوری هم حرف میزنه که گویا اینها یک نیروهای مجردی هستن، انتزاعی، یا آدم‌های هستن اون تو بودن، کاری هم نمی‌کردن ها، ولی اون تو بودن. حالا یهو خب فهمیدن که جنبشی هست داره جمهوری اسلامی سرنگون میشه، چرا وایسیم تا آخرین روز؟ این چند روز باقی مانده رو جدا میشیم، یه پیام میدیم از طریق مهدی جون یا از طریق تیم آقا رضا پهلوی یا به خود آقا رضا پهلوی، چون یه کانال امنم زدن، یه کانال امن داریم برای تماس با من و یارانم. یعنی ما بدون اینکه مردم در این روند دخالتی داشته باشن، بدون اینکه گذشته شما بررسی بشه، شما میتونین از طریق این کانال امن با ما تماس بگیرید و امان نامه بگیرید. کانال امنی که برای صدور امان نامه برای جنایتکاران و کسانی که دستشون در جنایت آلوده است و آغشته است رضا پهلوی ایجاد کرده. یعنی اینکه قربانیان دهه 60، قربانیان کشتار 67، قربانیان جنبش دانشجویی 78، قربانیان اعتراضات 88، قربانیان 96، قربانیان 98، قربانیان 401، هیچ کدام از آن فرماندهانی که امروز بپیوندن به رضا پهلوی حقیقت رو نخواهند شنید. او حتی از اونها نمیخواد که یک شرایطی داره، شرطش اینه که شما حقیقت رو برای ما بگید، شرطش اینه که ما بدونیم که شما پشیمان هستید و طلب بخشش میکنید تا این روندها طی بشه. یعنی حداقل‌های مربوط به عفو، روشن شدن حقیقت و دادخواهی از دستور کار ایشون خارجه. مهم اینه که بگی جاوید شاه. این اون تلخی گزنده است که تمام کسانی که قربانی سیستم سرکوب این رژیم بودن در بیانات رضا پهلوی حسش میکنن. من به عنوان قربانی دستگیر شده این نظام، مجبور به فرار شده این نظام، دادخواه عزیزان و دوستان اعدام شدم هستم. شما کی هستی که این فرماندهان سپاه و به قول خودت نیروهای امنیتی یعنی از بازجو گرفته تا فرمانده تا وزیر اطلاعات امنیت تا کسانی که ترورهای خارج از کشور رو ارگانایز کردن، همه اینا سازماندهی کردن و اقدام کردن در توش، همه رو در بر میگیره. یعنی قاتل فریدون فرخزاد میتونه یک پیام بده به تیم رضا پهلوی و جزو تیم بشه. چقدر راحت. رضا پهلوی اصلا مهم نیست این چیزا براش، دوستان عزیز، آنقدر مهم نیست که با کراهت صحبت از این میکنه که به ما بپیوندید. میگه من تضمین میکنم که خدمات شما رو بزرگ خواهیم داشت. کدوم خدمات تو نیروی امنیتی و نظامی برای مردم داشته؟ وقتی هم میگید نیروی نظامی، بهتر از هر کسی میدونید که منظورتون ارتش و سپاه پاسدارانه. شما با سپاهیان مدت هاست که ارتباط دارید آقای رضا پهلوی. شما اساسا قبل از اینکه در داخل کشور شبکه‌های فعالین هوادار خودتون رو بزنید که هنوز ندارید، حتی در یک محله قادر نیستید نیرویی رو به کار بیاندازید و فعال کنید، حتی در گرفتن گزارش از اوضاع ایران. شما اما درون سیستم حکومتی
خوب تلاش کردید. نتیجهش البته پیوستن امثال مهدی نصیری هاست، کسی که در روزنامه کیهان مسئول پیشبرد فرهنگ جنایت و سکوت بود. میدونین چیه؟ تجربه جایی که من توش زندگی میکنم، یعنی آلمان، به هم میگه امروز پس از گذشت، امروز که سال 2025 هستیم، پس از بیش از 80 سال که از جنگ میگذره، هنوز اگر کسی از عاملین و آمران رژیم فاشیستی هیتلر، رژیم نازیسم در جایی دیده بشود و شکایتی علیش مطرح بشود، دستگیر میشه و محاکمه میشه. مهم نیست چند سالش باشه. رضا پهلوی میخواد این پرونده ها بسته بشه، چون به نفعشه. بسته شدن اون پرونده ها یک فرهنگ مسئولیت رو تقویت میکنه. فرهنگ مسئولیت یعنی چی؟ یعنی تیم ایشون هم میتونه ترکیبش هر کسی باشه. میتونه پرویز ثابتی هم باشه، چرا نه؟ هواداران آقای رضا پهلوی بارها خواستن که ساواک احیا بشه. دستگاه امنیتی رو باشون میخواین چیکار کنین ازاشو؟ روندهای ایجاد مسئولیت پذیری و پاسخگویی در جامعه روندهایی هستن که شما در واقع حتی کسانی رو که در جنایات دست داشتن در برخی موارد از داشتن شغل‌های دولتی محروم میکنید، حتی اگه یک آدم دونپایه بوده توی این تشکیلات جنایتکار. اما رضا پهلوی از همه‌شون دعوت میکنه و میگه که اگر چنین کنید و به ما بپیوندید اطمینان میدهم، و خودش فردی اطمینان میده. دیکتاتوری یعنی این دیگه. دیکتاتوری یعنی که از امروز ما با یک فرد طرفیم که تصمیم میگیره. ایشون اطمینان میده که اجازه نخواهد داد خانواده‌ای یقه شما رو بگیره. من قول میدم شما در دولت آینده خواهید داشت امنیت. دائم طرف صحبت شما نیروی نظامی و انتظامیه و پلیس. و به نظر میاد گشت ارشاد تبدیل خواهد شد به گشت شاه و میهن. ما هم میخوایم شاه و حفظ کنیم، هم داریم برای میهن خدمت میکنیم. برای همین تو خیابونا نگاه میکنیم کی کتاب میخونه، کی با کی کجا میره، کی ضد شاهه. این آینده ای نیست که ما براش جنگیدیم. آقای رضا پهلوی، شما 46 سال هر روز و هر هفته جلسه بحث و تظاهرات علیه جمهوری اسلامی و ترجمه متن به آلمانی و روزنامه آلمانی در آوردن و اینترنت که اومد، وبسایت های گوناگون برای طرح مسائل زنان رو تجربه نکردید. شما نشستید نهایتا در تمام این سالها چندین مصاحبه کردید و سالها هم تعطیل کرده بودید، امیدی نداشتید. به قول یاسمینتون ایزوله بودید. من فکر میکنم که یک رویارویی درست و اصولی و حقوقی با جنایتکاران و مجرمین این رژیم لازم و ضروری است و رضا پهلوی نمیتونه جلوی این روند رو بگیره. رضا پهلوی میترسه که دادخواهی به دادخواهی قربانیان زمان پدرش هم کشیده بشه. برای همینه که از امروز باید در قابلمه رو ببنده تا بخارش بیرون نزنه. باید از امروز قول بده، برای اینکه براش مهم نیست. براش قربانیان مهم نیستن. براش توقف چرخه خشونت اصل نیست. اون نیاز داره که دستگاه اطلاعات و امنیت جدیدی و بازسازی بکنه و به این نیروهای با تجربه احتیاج داره. اونها میشناسن اعضای کانون نویسندگان رو، فعالین کارگری رو، فعالین زنان رو، فعالین جنبش های اتنیکی رو، فعالین LGBT رو بازجویی کردن، پرونده هاشون دستشون. رضا پهلوی به اونها نیاز داره که به قول خودش در همون 100 روز اول آرامش و امنیت رو تو جامعه ایجاد بکنه. اگه 85% مردم شما رو میخوان، دستگاه امنیتی رو چرا میخواین؟
با دستگاه امنیتی میخواین چیکار کنین؟ آیا این دستگاه امنیتی مسئولیت دفاع از کشور رو در مقابل جاسوسی بیگانه و تجاوز و خشونت کشورهای دیگه داره یا نه؟ به نظر میاد که شما خوب میدونی، لااقل مهدی حاجتیتون خوب میدونه، لااقل وحید بهمنتون خوب میدونه که چه بر سر معترضین و ناراضیان خواهید آورد اگر شما شانسی داشته باشید. اینم بگم اگر با شما برخورد میکنیم، اگر به گفته های رضا پهلوی برخورد میکنیم دوستان عزیز، برای اهمیت وی نیست، برای خطری است که از سوی او و گفتمانی که او ایجاد میکنه برای جنبش آزادیخواهی ایران هست. موضوع عدالت انتقالی و وحشتی که تمام قربانیان این نزدیک به 5 دهه 46 سال گذشته میبایست حس بکنن اینه که با طرح رضا پهلوی دادخواهی ممکن نیست. ممکنه نهایتاً 10 نفر 20 نفر از کسایی که مقاومت میکنن به ایشون زودتر از موعد نمیپیوندن محاکمه بشن. این اما همونطور که گفته در مورد علی خامنه‌ای گفته محاکمه عادلانه و منصفانه. نه طور خوده نمیخواستی خامنه‌ای رو ببخشی و با هم دیگه تو اون سامیت یا تشکل وحدت ملی که میذاشین اونم میامد، حالا اون بیچاره رهبر شده، چه فرقی داره با سعید جلیلی اگه فردا به شما بپیونده؟ چه فرقی داره با حاجی زاده که اگه زنده میموند میتونست به شما بپیونده، یا سلامی یا محسن رضایی؟ چه فرقی دارن؟ شما از تمام فرماندهان دعوت دارید میکنید، از نیروها دعوت میکنید، یعنی از بالا تا پایین، از شکنجهگر داخل زندان تا اونی که تو خیابون به چش مردم شلیک کرده، تا اونی که با باتوم نیکا و سارینا رو سرشون رو له کرد، تا اون دیگری که انگشت کرد زن معترضی رو در خیابان. همه اینا رو شما میبخشین؟ شما کی هستین؟ شما همه آنچه که داری، از برخی از ویدیوهایی که راجع به شما گرفته میشه نشون میده که برخی با شما به عنوان تنها فرزند سالم یه خانواده در به در شده و از قدرت رانده شده احساس ترحم دارن. شما نه قدرتشو داری، نه سیاست مداری و نه اساسا از جنبش های اجتماعی چیزی میفهمید. اون تیمی که دور بر شماست شما رو تازه تبدیل به یک دیکتاتور کوچک کرده. شما اصلا خوابش هم نمیدیدید که بتونید در سیاست آتی ایران کوچکترین رولی بازی بکنید. حالا مدعی رهبری شدید و چنین میخواهید جنایات 46 ساله جمهوری اسلامی رو سفیدشویی بکنید با آوردنشون زیر بال و پر خودتون. جای امن زیر بغل رضا پهلوی. همونطور که دیگر اعضای تیمتونم همه از انجمنهای اسلامی و شوراهای شهر و غیره، از سپاه پاسداران گفت دیگه. ایرج مصداقی هم اومد افشاگری کرد، گوی وحید بهمن پاسدار بوده. او راستی گفتم ایرج مصداقی اگر حمید نوری هم چند روز دیگه بفهمه هوا خیلی پسه و بخواد به شما بپیونده میپذیرید؟ خب بیچاره کار کرده، زندانی برده، اعدام کردن، کاری نکرده، فقط از سلول در میآورده، سال 67 میبرده تحویل میداده. میتونه به شما بپیونده و شما به قول خودتون امنیت او را در ایرانی دموکراتیک تضمین کنید. اینجاست که کشته شده‌های 67 به شما تف میندازن، خانواده هاشون به شما تف میندازن، قربانیان 67 و کسانی که شکنجه و آزار دیدن در زندانهای جمهوری اسلامی به شما تف میندازن و این سیل این تف ها
شما رو خیلی زودتر از اون که تصور کنید خواهد برد. این وضعیت ایران. شما فاکتور مردم رو 0 گرفتید. شما نمیفهمید که مردم مطالبه دارن و برای اون ریختن، تمام این سالها هزینه دادن. اون کسایی که میان میشینن میگن رضا پهلوی نه تنها بهترین گزینه است بلکه تنها گزینه است، دارن مردم ایران رو، مبارزین ایرانی رو تحقیر میکنن، نفی میکنن. چطور شد این کشور با این سابقه و عظمت 4 تا آدم حسابی توش نیست که بتونن در آینده این مملکت رول بازی کنن؟ میبینید چقدر حقیرید. مجبورید همه رو انکار کنید. زندانیای سیاسی رو که حرف دارن برای زدن، وریش مرادی، شریف محمدی و بسیاری دیگر، پخشان عزیزی، مریم اکبری منفرد و بسیاری دیگر که فقط من چند نمونه از زنان رو اسم بردم. در بیرون زندان مبارزین زیادی وجود دارند، در تشکل‌های کارگری، در کانون‌های معلمین و فرهنگیان، که اینها تو اون جامعه زندگی کردن. آقای رضا پهلوی مبارزه کردن، هزینه دادن، گاهن تا 9 سال 10 سال زندان کشیدن. در همون سالایی که شما داشتی خوشی میکردی توی واشنگتن. میبینید فرق هست بین اینکه شما چی ببینید در یک فردی که مناسب هست برای چنین مقامی. آیا اسپرم شاه ساقط شده ایران هست یا فردی است مبارز که به دلیل تجربه زیستش رفته مطالعه کرده، تحقیق کرده، در مبارزات شرکت کرده و خواسته جهان بهتر و عادلانه تری بسازه؟ شما همه اینا رو میذارید زیر پا وقتی که به سرکوبگران این مبارزین در داخل کشور قول تأمین امنیت و آینده‌ای درخشان که خدماتشون رو بزرگ خواهید داشت. یعنی ما مثلا اگر حاجی زاده زنده میموند و میپیوست به آقای رضا پهلوی، احتمالاً با مثلا یه هواپیمای شلیک شده تصویر حاجی زاده رو میذاشتن کنارش، تندیسشو ازش تجلیل میکردن. خجالت بکشید، خجالت بکشید. شرم‌آوره که در روزهایی که مردم زیر بمباران و موشکباران اسرائیل هستن، شما دارین اینجا نقشه میکشین که سرکوبگران داخلیشون و هر کدومشون که زنده میمونند رو ببخشید و عفو بدید و ازشون تازه تجلیل هم بکنید. اینا مختصرا اشاره ای بود به اینکه یادمون نره که وضعیت اپوزیسیون ما، اپوزیسیون مدعی ما که به واسطه داشتن رسانه صداش بیش از دیگران شنیده میشه. دوستان عزیز، 4 رسانه ما داریم که امروز دارن کار میکنن: ایران اینترنشنال، BBC، VOA، صدای آمریکا و من و تو که وضعش معلومه، با 4 منبع مالی متفاوت. یعنی دولت آمریکا، دولت انگلیس، دولت عربستان و اون یکی، یعنی من و تو رو یه عده میگن اسرائیلیا میدن، یه عده میگن پولهای قاچاقه و ما کاری نداریم، ولی منبع نامشخص و مشکوک من و تو، همه اینا حول رضا پهلوی متحد شدن. جالب نی؟ همه به هم فوش میدن ها. ولی هیچ توییتی از رضا پهلوی رو فراموش نمیکنن یا از قلم نمیندازن که بازنشر کنن در صفحات اجتماعیشون، و ایشون یک کلمه بی ارزش میگه بزنن با عکسش در صفحاتشون، و هر سخنرانی یا حرفی جایی میزنه از دم در ماشینش با دوربین دنبالش باشن تا اون تو. یعنی تسلط رسانه‌ای، یعنی جنگی که اینها به واسطه داشتن این امتیاز دارن خودشونو برترش نشون میدن. ما صدای محمد حبیبی رو نمیشنویم، صدای
بسیاری دیگر از فعالین رو نمیشنویم، صدای توماج رو نمیشنویم، صدای نرگس محمدی رو نمیشنویم، صدای بسیاری از کسانی که من میدونم و شما میبینیدشون در صفحاتشون در شبکه‌های اجتماعی چگونه دارن فعالیت میکنن در این روزها. کوتاه میکنم برای اینکه دلم نمیاد که دوستانی که در ایران هستن نتونن با این وضعیت اینترنتون رو ببینن، ولی دارم میخواد یه اشاره هم بکنم که گفت یک نشست وحدت ملی میذاریم. رضا پهلوی گفت احتمالا شبیه چیزی شبیه همونیه که در مونیخ گذاشتن و یه عده در واقع تشکلایی که اسماشون هم معلوم نبود و ردیف کردن، همشون نوین ایران، ایران نوین، حزب طرفدار پادشاهی، پادشاهان طرفدار پادشاهی، طرفداران پادشاهی قدیم و جدید و همه اینا. تهش اون بیانیه 12 ماده‌ای شد که من در ویدیوهای دیگری راجبش حرف زدم. نشست مونیخشون رو راجبش حرف زدم. دوستان عزیز، اینها هیچ ندارن جز مشتی اوباش و 4 رسانه بی‌مسئولیت که قادر نیستند حرفهای مردم رو دقیق بازنش بدن، بحث‌های جدی را بندازن و یک خبرنگار فارسی زبان نبوده که بتونه ایشون رو به چالش بکشه، بهش بگه شما کی هستین که میبخشین و عفو میدین و تضمین میکنین آینده رو؟ اینجا خانواده ها چه کارن؟ بازماندگان چه کارن؟ جان به در بردگان این دهه ها کجایند؟ مثل بز میشینن یکی پس از دیگری مصاحبه میکنن و نگرانن که کلمه‌ای از دهنشون در بیاد و به شاهزاده خدای نکرده بر بخوره یا شاهزاده آمادگی پاسخگویی نداشته باشه. شما حتی کارتون رو هم بلد نیستید. دائم میگید برای آن روز موعود که بعد به موقعش میگیم. شما هیچی نمیدونید. اساساً از پیچیدگی جنبش‌های اجتماعی و تصرف خیابان توسط مردم به وقت ضرورت هیچ نمیدانید. اگر منظورتون بسیج بخشی از اون طیفیه که دنبال ناجی میگشت یا لات‌ها و اوباش‌های خودتون یا پیوستگان به خودتون از دستگاه امنیتی و نظامی منظورتونه که بریزن تو خیابون و اسلحه‌هاشون هم احتمالاً میگیرن بالا دیگه، همونایی که با همون اسلحه‌ای که تو آبان شلیک کرده بودن، در 401 زده بودن، باتون‌هایی که سر بچه‌های مردم رو باهاش له کردن، همونا رو میگیرن بالا و جاوید شاهگویان به مردم میپیوندن. پیوندتان مبارک. این وحدت ارزونی شما و یاران جنایتکارتون. ما را با چنین اجتماعاتی کاری نیست و مردم ایران به یقین به شما نشان خواهند داد که به این سادگی ها نیست. درست تشخیص دادین. مردم ایران بسیار مقاومن. انقلاب های 100 ساله اخیر رو تجربهش رو خوندن و میدونن و اینه که منتظر یک تحول به واقع انقلابی در ایران باید بود و هر کدوم از ما وظیفمونه سهم خودمون رو در این رابطه اجرا کنیم. ممنونم از شما که تا این لحظه با من بودین. مرسی که گوش میدین به این بحثایی که حتی در گوشه کنار بحث‌های رسانه‌های اصلی جا پیدا نمی‌کنه. میدونم که صدای بسیاری از شماست. میدونم که بسیاری از شما وقتی مینویسین که حرف دل ما رو زدی، یعنی این که مثل من دلتون پردرده. آرزوی دیدن ایرانی رو داریم که هممون بتونیم برگردیم، نه فقط عده خاصی با اتکا به عده خاص دیگر در ایران. یک بار صحبت از آزادی زندانیان سیاسی نکرده در این روزها. یک بار صحبت از لغو اعدام، حداقل لغو اجرای احکام اعدام در دوران این بمباران ها نکرده. او اصلا خواسته ای نداره برای مردم ایران. و اینجاست که میفهمیم چقدر هرچه روند جنبش ها پیچیده تر و به این تکلیف نهایی نزدیکتر میشه، میتوان نیروهای دخیل در اون رو شناخت و انگیزه ها و اهدافشون رو برای شرکت در این
روندها تشخیص داد. مواظب خودتون باشین. اگه در ایران هستین، من بسیار متاسفم که ما دور از شمایی هستیم که این همه رنج رو دارید تحمل میکنید. امیدوارم که روزهای روشنی رو در پیش داشته باشیم. اگر هم در خارج از کشور هستید، دستتون رو میفشارم و تلاش بکنید هر جوری که میتونین به دامن زدن به یک گفتمان واقعا انقلابی که منافع همه ما درش تامین بشه کمک بکنید، با نوشتن، با پخش نظراتی که دوستش دارید و با مقابله با چیزهایی که بوی تکرار تلخ تاریخمون رو درش حس میکنید. دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین تا دفعه بعد.